یه هواپیمای جنگی که مثل یک روح تو آسمون ناپدید میشه بدون اینکه حتی یک رد پا از خودش به جا بذاره. به هدف نزدیک میشه، شلیک میکنه و تو چند ثانیه مأموریت تمام. درست متوجه شدید. F-35 لاکهید مارتین. F-35 فقط یک هواپیما نیست، این یک شاهکار از ترکیب تکنولوژی و هنر جنگه. تو این ویدیو هم میخوایم وارد دنیای F-35 بشیم و ببینیم چی داره که باعث شده دشمنها ازش وحشت کنند و دوستها براش رقابت کنند. اگه شما هم کنجکاوید که بدونید چرا این جنگنده مثل یک کابوس برای دشمنان به حساب میاد، پس با ما تا آخر ویدئو همراه باشید و در ادامه تقابل بین F-35 و رادارهای قوی قدر ایران رو با هم مقایسه میکنیم. F-35 جنگنده‌ایه که مرزهای فناوری نظامی رو جابجا کرده. از سال 2001 که شرکت لاکهید مارتین این پروژه رو شروع کرد، به عنوان یکی از پیچیده ترین پروژه های نظامی دنیا شناخته شد. F-35 میتونه توی چندین مأموریت همزمان شرکت کنه، از شناسایی دقیق اهداف تا حملات برق‌آسا. این هواپیما با سرعت و دقت بالا میتونه به دل دشمن نفوذ کنه و کاری کنه که حتی فرصت عکس العمل هم نداشته باشن. این جنگنده مثل یک جاسوس مدرنه که به راحتی توی آسمون ردیابی نمیشه و فقط زمانی دیده میشه که خیلی دیر شده. یکی از مهمترین ویژگی‌های F-35 رادار گریزی پیشرفتشه. این جنگنده طوری طراحی شده که بتونه از دید هر نوع راداری پنهان بمونه و مثل یک سایه از کنار دشمن عبور کنه و با استفاده از مواد خاص و طراحی بدنش باعث میشه امواج رادارها بهش نرسن و همین ویژگی رادار گریزیش اون رو به یکی از مخوفترین جنگنده های قرن تبدیل کرده. اما قضیه به همینجا ختم نمیشه. F-35 به هوش مصنوعی بسیار پیشرفته‌ای مجهزه که مثل یک مغز دوم به خلبان کمک میکنه در کسری از ثانیه تصمیم بگیره. این سیستم میتونه اطلاعات محیط رو آنالیز کنه، تهدیدات رو شناسایی کنه و حتی تصمیم‌های تاکتیکی بگیره. عملاً خلبان میتونه بدون نگرانی از جزئیات تمام تمرکزش رو روی مأموریتش بذاره. F-35 فقط یک هواپیمای سریع نیست. این جنگنده به معنی واقعی کلمه یک ماشین مرگ به حساب میاد. با مجموعه‌ای از تسلیحات مدرن از جمله موشک‌های دوربرد، بمب‌های هوشمند و حتی تسلیحات لیزری، F-35 میتونه هر نوع هدف هوایی و زمینی رو نابود کنه. این تسلیحات داخل بدنه مخفی شدن که نه تنها به رادار گریزی کمک میکنه، بلکه باعث میشه دشمن تا لحظه آخر از حضورش بیخبر بمونه. تصور کنید این جنگنده از کیلومترها دورتر به سمت هدف شلیک میکنه و دقیقاً به هدف میخوره بدون اینکه دشمن بدونه چه اتفاقی داره میفته. همین قدرت آتش و دقت بالا باعث شده F-35 یک تهدید جدی برای هر دشمنی باشه. F-35 در چندین عملیات واقعی نشون داده که هیچ چیز نمیتونه جلودارش باشه. این جنگنده به کشورهای مختلف کمک کرده تا توی مأموریت‌های پیچیده و خطرناک موفق باشن. اما مسئله فقط عملیات نظامی خطرناک نیست. F-35 تبدیل به یک نماد قدرت جهانی شده و کشورهای صاحب این هواپیما فقط یک جنگنده در اختیار ندارند، بلکه یک ابزاری برای اعمال نفوذ سیاسی در اختیار اونهاست. داشتن F-35 برای کشورها به معنی داشتن یک برگ برنده توی بازی‌های قدرت جهانیه و همین موضوع باعث شده که حتی خیلی از کشورها برای خریدنش صف بکشن.
حالا در اینجا میرسیم به تقابل F-35 های اسرائیل با رادارهای ایران. جالبه بدونید که اسرائیل یکی از معدود کشورهایی در دنیاست که به جنگنده های F-35 دسترسی داره. اما داستان اینجا جالبتر میشه، چون اسرائیل این جنگنده رو نه فقط برای عملیات های معمولی بلکه برای مأموریت های استراتژیک خاورمیانه‌ای طراحی کرده. اسرائیل این جنگنده ها رو با نام ادیر میشناسه که به معنی قدرتمنده و در واقع به شکلی ویژه‌ای بهینه‌سازی شده تا نیازهای نظامی خاص منطقه‌ای رو برآورده کنه. F-35 به اسرائیل این امکان رو داده که در هر لحظه با دقت و سرعتی بی‌نظیر در عملیات‌های دفاعی و هجومی شرکت کنه. این جنگنده ها میتونن به اعماق مناطق مورد نظر نفوذ کنن و اهداف رو شناسایی کنن و حتی بدون نیاز به پشتیبانی نزدیک هوایی مأموریت رو با موفقیت به پایان برسونن. برای اسرائیل که همواره با تهدیدهای منطقه‌ای روبروست، داشتن چنین جنگنده‌ای به معنی افزایش قدرت بازدارندگی و توانایی ضربه سریع به هر تهدیدیه. گفته میشه که F-35 اسرائیل در چندین مأموریت واقعی در خاورمیانه مورد استفاده قرار گرفته. این جنگنده ها به لطف تکنولوژی پیشرفتشون میتونن به مناطقی نفوذ کنن که حتی دورترین رادارها هم نمیتونن اونها رو شناسایی کنن. برخی منابع گزارش دادن که F-35 در مأموریت‌های موفقی برای نابودی تسلیحات و مراکز حساسی استفاده شده و این نشون میده که اسرائیل از این جنگنده ها برای دستیابی به اهداف حساس و امنیتی خودش بهره میبره. حالا میرسیم به این که آیا پدافند ایران میتونه این جنگنده رو شناسایی کنه؟ اگه تا اینجای ویدیو با ما همراه بودین و کانال ما رو سابسکرایب نکردین، برای حمایت از ما لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و به دوستان خودتون هم معرفی کنید. F-35 با ویژگی رادارگریزی و تکنولوژی‌های پیشرفتش تهدیدی جدی برای پدافند هوایی هر کشوری به حساب میاد. برای ایران که با چالش‌های امنیتی و نظامی در خاورمیانه روبروه، یکی از مسائل اساسی مقابله با این جنگنده‌های پیشرفته است که میتونن در هر لحظه و از هر جهت وارد حریم هوایی بشن. حالا این سوال پیش میاد که آیا پدافند هوایی ایران توانایی شناسایی و مقابله با F-35 رو داره؟ در سالهای اخیر ایران با ارتقاء سیستم‌های پدافندی خودش سعی کرده در برابر تهدیدات اینچنینی مقاومت کنه. از سامانه‌های بومی مثل باور 373 گرفته تا سیستم‌های قدیمی‌تر S-300 که از روسیه خریداری کرده، ایران در تلاش تا نقاط کور رو پوشش بده و قابلیت شناسایی رادارگریزها رو تقویت کنه. سامانه باور 373 که به گفته برخی منابع توانایی رقابت با S-400 روسی رو داره، یکی از ابزارهای کلیدی ایران برای مقابله با جنگنده‌های نسل پنجم. اما چالش اینجاست که F-35 به شدت از نظر فناوری رادارگریزی پیشرفته است و میتونه امواج راداری رو جذب یا منحرف کنه. این یعنی حتی با وجود سامانه‌های پیشرفته، ایران همچنان در شناسایی و رهگیری این جنگنده‌ها با دشواری‌های زیادی روبروه. اما بارها از طرف مقامات ایرانی شنیده شده که چندین بار F-35 های اسرائیل شناسایی و رصد شدند که با اخطار از حریم هوایی ایران دور شدند. ایران علاوه بر ارتقاء سامانه‌های پدافندی به توسعه سیستم‌های راداری بومی و جنگ الکترونیک روی آورده. یکی از این استراتژی‌ها استفاده از شبکه‌های راداری پراکنده و چند لایه است که بتونه تا حد ممکن فضای هوایی رو پوشش بده.
هدف اینه که در صورت نفوذ F-35 بتونن ردش رو حتی برای لحظاتی پیدا کنن و در شرایط خاص به سمتش موشک هدایت کنن. البته برای مقابله کامل با جنگنده های نسل پنجم نیاز به تکنولوژی های پیشرفته تری هست که ایران همچنان در حال تحقیق و توسعه اونهاست. این رقابت تکنولوژیکی در منطقه همچنان ادامه داره و نتیجهش میتونه بر امنیت خاورمیانه تأثیر زیادی بذاره. خب عزیزان، لطفاً نظرات خودتون رو راجع به رادارهای ایران و F-35 های اسرائیل در قسمت کامنت ها با ما به اشتراک بگذارید و لطفاً کانال ما را سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و برای دوستان خودتون هم ارسال کنید. تا ویدئوی بعد، بدرود.